منم به نوبه خودم و از طرف گروه نمایشی به همه شما سلام و خیر مقدم میگم. ارزم موضوع شما ببخشید من یه جاهایی مجبورم اجرای نمایش رو قطع کنم. یه توضیحات کوتاهی در مورد خود نمایش بدیم. نمایش ما دیرانه که در واقع چند تا از آیین‌های کهن و آیین‌های معروف یونان رو ما داریم برای شما اجرا می‌کنیم. قسمت اول که همونطوری که دیدید در واقع بخشی از صنایع دستی مؤلفی صنایع دستی ایران بود. الان در ادامه ما میخوایم در واقع جشن خرمن، آیین کاشت و داشت و برداشت محصول و آیین بارانخواهی، یعنی آیینی که در واقع طلب باران میکنن برای زمین های کشاورزی رو برای شما اجرا میکنیم. اگر علاقه من هستی دوستان رو تشکیل کنید تا قسمت دوم از شما اجرا کنید. باشه بلند شدیم خودش حرف نداد اینقدر
یا کربلا یا قرآن امشب ببار امیدوارم تا اینجا از نمایش شما لذت برده باشید. اگر لذت بردید که هنرمندان ما رو تشویق کنید. ممنونم. صحنه‌هایی که شما دیدید در واقع بخشی از در واقع آیین کشاورزی گیلان بود. مراحل کاشت، داشت، برداشت محصول که مهمترین محصول گیلان برنجه. اون آیینی که دیدین داشتن از خداوند طلب باران میکردن در واقع آیین بارانخواهی در گیلانه که در قدیم برای اینکه زمین‌های کشاورزی بارور بشه یک آیینی بود به نام در اصطلاح گیلکی بهش گفتن کدرگیشه که در واقع این آیین رو دوستان ما و هنرمندان ما اجرا کردن. ما امروز چند تا آیین‌های کهن دیگه گیلان رو می‌خوایم برای شما اجرا کنیم. یکی از این آیین‌هایی که الان می‌خوایم برای شما اجرا کنیم در واقع بخشی از عروسبران سنتی گیلانه. یعنی در واقع که عروس از زمانی که از خونه به اصطلاح خودش راهی میشه با جهیزیه‌اش به سمت در واقع خونه داماد. ما این بخش رو توسط هنرمندان عزیزمون برای شما اجرا می‌کنیم. دوستان ما رو تشویق کنید تا این بخش رو شما اجرا کنید.
سنتی گیلان بود. در عروسی های کهن گیلان در واقع رسم بر این بود که همونطور که الان دیدید پدر عروس در واقع میاد یک شال قرمز رو به دور داماد میبنده. یه رسم دیگه هم در عروسی های کهن گیلان این بود که در واقع یه نارنج توسط داماد زمانی که عروس پشت به تماشاگران میمونه، پشت مخاطبان میمونه، پرت میکنه. اون زمان باور بر این بود که هر کس، حالا پسرهای جوان، دخترهای جوان در واقع که ازدواج کردن، هر کس این در واقع نارنج رو بگیره وقتش در واقع باز میشه. این حالا ببینید امروز شانس کیه که این دستی که مجموعی از آیین‌های معروف، آیین‌های کشاورزی گیلان که در ریشه در واقع باورهای کهن مردمان که زمین کشاورزی بخش عمده‌ای در واقع از حیات اجتماعی و فردی و اقتصادشون بود، این آیین‌ها رو در پاسداش زمین به اصطلاح برگزار می‌کردن. یکی از همین آیین‌ها در واقع که تو تمام دنیا معروفه به نام گیلان، مثل این موسیقی رعناک جهانی شده، آیین عروس گله است. عروس گله در واقع اون عروس در واقع نماد بهار، باربری زمین. غولی که میاد با این مبارزه میکنه نماد زمستانه. مردمان قدیم در واقع این تقابل بین بهار و زمستان که در واقع به فصل بهار که میرسه زمین بارور میشه و تمام حیات و تمام زندگیشون بستگی به این باربری زمین در فصل بهار بود رو در این آیین کشاورزی اجرا میکردن. ما اینجا امروز در واقع این نقش عروس رو که همونجور در عروس پرانوس سنتی دیدیم یا در اول نمایش شما دیدیم که در واقع برکت دهنده زمین بود، یک جورایی در واقع اسطوره به اصطلاح ناهید بود. امروز همون نقش ما در واقع برای همین عروس اجرا میکنیم. ما بخشی از نمایش عروس گله برای شما اجرا کنیم. یه توضیح بدم، نمایش عروس گله یک ترانه معروفی داره که به زبان بسیار اصیل گیلکیه. ما اون زبان رو در واقع سعی کردیم معادل اجرایی و معادل حرکتی اون اجرا کنیم، یعنی سعی کردیم عنصر بیانی رو حذف کنیم، یعنی تلاش کردیم که معادل حرکتی اون رو اجرا کنیم. اون رو الان برای شما اجرا میکنیم. دوستان رو تشویق کنید برای شما اجرا کنیم.
خب این نمایش گیلانه همونطور که دیدین در واقع ما سعی کردیم در یک مجموعه در این زمانی که داشتیم بخشی از آیین‌های کهن، رسوم‌های کهن گیلانی که ریشه در آیین‌های کشاورزی گیلان دارن رو برای شما اجرا کنیم. اگر کار هنرمندان ما رو دوست داشتیم و باب میلتون بود، دوستان هنرمند ما رو تشویق کنید.